امشب در 24 سفر نخست وزیر اسرائیل به پاریس. نتانیاهو گفته مقابله با جاه طلبی هسته ایران موضوع اصلی دیدار او با مکرونه. قاچاق تسلیحات از جمهوری اسلامی به یمن. سنتکام گفته در 2 ماه اخیر مقادیری چشمگیر سلاح از مبدأ ایران ضبط کرده. فرانسه گفته برجام به بنبست خورده. ایران بازرس آژانس رو به ارائه گزارش اشتباه درباره تأسیسات هسته‌ای فوردو متهم کرد. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم آقایان سلام و وقت بخیر. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل ساعتی پیش برای دیدار با امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه وارد پاریس شد. نتانیاهو پیش از سفرش به رسانه‌ها گفت مقابله با جاه طلبی‌های جمهوری اسلامی برای دستیابی به سلاح هسته‌ای موضوع اصلی گفتگوی او و مکرونه. بابک اسحاقی خبرنگار ما همراه با هواپیمای نخست وزیر به پاریس رفته. بابک، نخست وزیر اسرائیل چه امید داره که در این سفر به دست بیاره؟ فقط میتوان در همان گفتگویی که در فرودگاه تل‌آویو با ما انجام داد با همه خبرنگاران به آنچه که برای بنیامین نتانیاهو مهم هست پی برد. تقریبا من شمردم شاید در یک مصاحبه 1.5 دقیقه 4 تا 5 بار نام ایران را نتانیاهو به زبان آورد و گفت که بیشترین هدف سفر او صحبت و گفتگو در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران و تلاش جمهوری اسلامی ایران برای بی‌ثبات کردن منطقه هستش. باید این را هم بگویم که این اولین سفر خارجی بنیامین نتانیاهو در دولت تازه هستش و بیهوده نبوده که این سفر را در فرانسه انتخاب کرده. مکرون یکی از دوستان قدیمی بنیامین نتانیاهو هستش. فرانسه در حال حاضر یکی از دوستان خوب برای اسرائیل به حساب میاد و نتانیاهو تلاش خواهد کرد که از طریق مکرون پیام‌های خودش را به اتحادیه اروپا و به جهان برسونه. باید گفتش که جدا از مسائل جمهوری اسلامی ایران، نتانیاهو در رابطه با گسترده کردن توافقات ابراهیم هم با مکرون گفتگو خواهد کرد. در فرودگاه نتانیاهو گفت که به زودی سفارت کشور مسلمان چاد در اسرائیل بازگشایی خواهد شد. امروز هم فاش شد که الی کوهن وزیر خارجه اسرائیل سفری به یکی از کشورهای عربی و مسلمان سودان داشته و قرار شده که به زودی در واشنگتن توافق آخر عادی‌سازی و صلح بین خارتوم و اورشلیم امضا بشه و در همین رابطه هم با مکرون گفتگو خواهد کرد. مسئله آخر هم مسئله فلسطینیان هست. همانطوری که میدانید در هفته‌های گذشته نزاع بین فلسطینیان و اسرائیل بسیار بالا گرفته و کشته‌های بسیاری را به جا گذاشته. مکرون پیش از سفر نتانیاهو گفت که تلاش خواهد کرد که خشونت را در منطقه پایین بیاره و راهی را برای مذاکرات حتی اگر به صلح هم نرسه برای پایین آفتن و کاهش دادن خشونت در کرانه باختری و اورشلیم رقم بزنه. فردا هم نتانیاهو با مقامات دیگری از فرانسه و همچنین با جامعه یهودیان پاریس گفتگو خواهد کرد. جامعه یهودیان پاریس بسیار از یهود ستیزی در فرانسه شاکی هستند و در همین رابطه با بنیامین نتانیاهو گفتگو خواهند کرد. فرداد. ممنونم از تو بابک اسحاقی خبرنگار ما که همراه با نخست وزیر اسرائیل به پاریس رفتید. همونطور که بسیاری از تحلیلگران پیش بینی کرده بودند، بنیامین نتانیاهو به محض بازگشت به قدرت تلاشاش رو برای نزدیکی بیشتر اسرائیل به آمریکا و متحدان اروپاییش از جمله فرانسه شروع کرده. بخشی از صحبت‌های بنیامین نتانیاهو پیش از سفر به پاریس رو درباره اهداف سفرش با هم بشنویم. برای دیدار با رئیس جمهور فرانسه امانوئل مکرون به پاریس می‌روم. موضوع اصلی گفتگوی ما ایران و البته تلاش‌های مشترک برای مقابله با رفتارهای متجاوزانه و جاه طلبی‌های هسته‌ای این کشور خواهد بود. جلال ایجادی استاد جامعه شناسی از پاریس با مساق ایجادی، نمیدونم صحبت‌های همکارم بابک رو شنیدید یا نه، اما نخست وزیر
اسرائیل پای هواپیما قبل از شروع سفرش به پاریس ترجیبند حرفاش ایران بود. کاملا درسته، به خاطر اینکه امروز مسئله حیاتی که در خاورمیانه هست برای همه کشورها عملا یک محور پرخشونت و پربحران هست که در واقع منبع اصلی بحران در حال حاضر می شود گفت رژیم ایران هست و رژیم ایران با توجه به سیاست‌های موشکیش، با سیاست‌های اتمیش و همچنین با حضورش در سوریه برای اسرائیل این بسیار بسیار حساس هست که بتواند تا اونجایی که میسر هست هم متحدین رو دور خودش جمع بکنه، مانند کاری که در چارچوب پیمان ابراهیم انجام میده و به علاوه وجود و آمدنش به فرانسه حتما یکی از مسائلی که همگونه که در اخبار شما نیز بود مسئله ایرانه، به خاطر اینکه بر اساس همه محافل میدونیم که قرارداد 2015 عملا دیگر اجرا نمی شود و بنابراین اون کاملا دیگه شکست خورده است و غربی ها دیگه به اون اعتماد و ایمانی ندارن، هرچند که در حال برخی محافل دیپلماتیک پیوسته چه بسا این ایده داشته باشن که مذاکره بکنن، ولی با توجه به جنبش در ایران، با توجه به تمام بحرانی که در خاورمیانه هست و همچنین سیاست کل غرب، عملا این قرارداد دیگه کاملا پوسیده شده و تمام شده و بنابراین برای اسرائیل اون چیزی که مهم هستش چه کار باید کرد که در برابر احتمالاً اقدام‌های جمهوری اسلامی بتونه خودشو در واقع تقویت بکنه و به علاوه چه بسا یکی از محورهای صحبت با مکرون همون گونه که گفته شد ایرانه، ولی چه بسا در جستجوی این هستش که اگر چنانچه اسرائیل بخواد اقدامهای نظامی روی برخی از مراکز اتمی ایران انجام بده، حداقل در این زمینه به شکل به اصطلاح منفرد و به شکل جداگانه عمل نکنه و تا حدودی محافل هم آمریکایی رو، هم فرانسه رو و همچنین برخی کشور اروپایی رو با خودش داشته باشه. ولی به هر حال تا اونجایی که من میدونم و حس میکنم آقای مکرون با این سیاست توافق نداره، ولی که به هر حال آمدنش در فرانسه جنبه‌های مختلف رو در بر داره، مسئله اتمی، مسئله تروریسم، مسئله مربوط به ارزم حضورتون که به اصطلاح مشخصاً سوریه و بنابراین این مجموعه برای نخست وزیر اسرائیل بسیار پر اهمیت. به همین خاطر آمده فرانسه که فرانسه رو متقاعد بکنه در ارتباط با سیاست‌هایی که او میخواد، یعنی اسرائیل میخواد در خاورمیانه داشته باشه، در این حال که میدانیم که سیاست‌های اسرائیل بیش از پیش نوعی گشایش نسبت به برخی کشورهای عربی است و این باز به زیان جمهوری اسلامی است. آقای ایجادی، یک اجماع جهانی الان به خصوص بعد از این اعتراضات سراسری در ایران شکل گرفته علیه جمهوری اسلامی. آمریکای شمالی صدای رساتری شاید داره، در اروپا هم می‌بینیم که پارلمان اروپا قطعنامه علیه سپاه پاسداران تصویب میکنه، اما سیاستگزاران، سیاستمداران اصلی که در قوه‌های مجریه اروپایی هستن به نظر یکم محافظه‌کار میان. چقدر فکر میکنید با روی کار آمدن کسی مثل آقای نتانیاهو در اسرائیل میتونه کفه ترازو در اروپا هم یکم متفاوت بشه و مواضع جدی‌تر در مقابل جمهوری اسلامی بگیرن؟ کاملا شما صحیح میفرمایید. به هر حال این تردیدها و این شک‌هایی که نسبت به جمهوری اسلامی وجود داره و به خصوص با توجه به اینکه رأی پارلمان اروپا و اینجا اونجا ما میشنویم که قرار دادن سپاه پاسداران در لیست تروریست‌ها یک سری از کشورها و همچنین نمایندگان سیاسی دولت‌ها کاملا توافق ندارن. بنابراین برای اسرائیل در چنین لحظه‌ای که احتیاج به این داره که حمایت غرب رو به طرز کامل داشته باشه، بنابراین برای اینکه سپاه پاسداران در درون لیست قرار بگیره حتما اسرائیل از این تز حمایت میکنه و ما به محافلی مانند مقامات دیپلماتیک سیاسی فرانسه هم نیز این تردید، حداقل تردید وجود دارد که نمیخوان در واقع به سمت به اصطلاح به رسمیت شناختن تروریسم به اصطلاح قوه یا ببخشید سپاه پاسداران عمل بکنه. ولی که آمدن نتانیاهو در اینجا به لحاظ دوستیایی که داره، به لحاظ پیوندهای عمیقی که بین این دو کشور وجود داره، همیشه
در جستجوی این هستش که یک لابی بزرگ دیپلماتیک و سیاسی رو در ارتباط با خودش بیافرینه و امروز که در واقع برای به اصطلاح دوره آخر ریاست جمهوری یا مشخصا نخست وزیری آقای نتانیاهو هستش، میخواد نشون بده که نسبت به کسی که در واقع باخت انتخابات رو و او انتخاب شد، همون گونه که بارها در اسرائیل مطرح کرده، گفته که ما باید در برابر ایران بایستیم و دارای قدرت کافی برای مقابله با اون بشویم و به این خاطر هم هستش که امروز تردیدهایی که در میان کشورهای اروپایی وجود داره، به نظر من نتانیاهو در واقع سعی میکنه که این تردیدها رو بشکنه و سمت همگونتری به سیاست موافق با اسرائیل و مخالف ایران تولید بکنه. ولی یک نکته رو فراموش نکنیم، به هر حال در فرانسه ما نوعی سیاست دوگلی رو داریم. دوگل در ارتباط با خاورمیانه مطرح میکرد که نه این طرف نه اون طرف، یعنی در ارتباط با فلسطینی ها و اسرائیلی ها، و به همین خاطر هم هستش که یک موضع‌گیری صورت گرفت که دولت فرانسه خواهان این هستش که خشونت ها نسبت به فلسطینی ها در واقع متوقف بشه، کاهش پیدا بکنه. البته اون دو طرف قضیه رو باید دید، ولی به هر حال این هم یکی دیگه از محورهای بحث اینها هستش که به این خاطر معنای این مسافرت رو کامل بید. جلال ایجادی، استاد جامعه شناسی از پاریس، ممنونم از شما. فرماندهی مرکزی آمریکا سنتکام گزارش داده که با همکاری شرکای بین‌المللیش در 15 ژانویه با توقیف محموله دریایی بیش از 3000 سلاح جنگی در حدود 600,000 گلوله و 23 موشک هدایت شونده ضد تانک پیشرفته رو که از مقصد ایران به یمن قاچاق میشد کشف کرده. تیم هاکینز، سخنگوی ناوگان پنجم ایالات متحده در بحرین، گفته فقط در 2 ماه اخیر آمریکا و متحدانش از رسیدن بیش از 5000 سلاح و 1,600,000 گلوله جنگی به یمن جلوگیری کردند. به رغم آتشبس 9 ماهه غیررسمی در یمن و افزایش امیدها به صلح در این کشور، قاچاق این محموله ها نشون میده که جمهوری اسلامی همچنان به تقویت نظامی حوثی ها ادامه میده. همکارم آرش علایی از کنگره با ماست. آرش، محموله قابل توجهیه و بعدم این داستان وقتی شما نگاه میکنید ببینید چه کشورهایی درش درگیرن. داستان حوثی‌ها عربستان و سعودی رو درگیر میکنه، مدت هاست با حوثی‌ها در حال جنگ هستند و دولت بایدن هم حمایتش از جنگ عربستان علیه حوثی‌ها مثل یویو بالا و پایین رفته در این مدت. فرداد ابتدا که وارد شدن، حوثی‌ها رو از لیست تروریستی کشیدن بیرون، گفتن میخوان کمک‌های بشردوستانه برسونن به حوثی‌ها. الان دوباره همون سیاستی رو به نظر میاد دولت بایدن داره پیگیری میکنه که دولت خلفش یعنی دولت ترامپ انجام داده بود و ابتدا دولت بایدن میگفت این کارها اشتباهه، ما باید سیاست دیگری بخوایم در پیش بگیریم. الان همون سیاست‌ها رو دولت بایدن داره انجام میده که دولت ترامپ انجام داده بود و حتی سلف‌های اون در دولت اوباما هم تو ارتش آمریکا فشارها زیاد بود برای اینکه جلوی سلاحایی که جمهوری اسلامی به حوثی‌های یمن میفرستن رو بگیرن. این موردی هم که شما اشاره کردی دلیل اینکه الان اینقدر این خبر مهم شده است این است که تا اونجایی که ذهن من یاری میکنیم برای اولین بار هست حداقل در 10 سال گذشته که ما میبینیم فرانسوی ها هم دیگه وارد عمل شدن در دریای عمان. به نظر میآید که آمریکایی ها ابتدا این کشتی ماهیگیری کوچکی که پر از سلاح‌های جمهوری اسلامی بوده رو دیده است و رصد کرده و بعد به متحدین خودش اطلاع داره. اون چیزی است که سنتکام مرکز فرماندهی ارتش آمریکا در فلوریدا میگوید و بعد هم فرانسوی ها تصمیم گرفتن که وارد عمل بشن، رفتن روی عرشه این کشتی و این سلاح هم گرفتن. غیر از اون در بیانیه سنتکام اشاره می شود که حداقل در چندی مورد حداقل 9000 سلاح در سال 2021 رو هم تونسته سنتکام توقیف بکنه و بعد قطعات مختلفی از پهپادها و موشک‌های کوتاه برد رو که سنتکام میگوید این قطعات شبیه همون قطعاتی است که در پهپادها و موشک‌های استفاده شده بود که از طرف حوثی‌ها موشک شلیک شده بود به سمت عربستان، به سمت امارات متحده عربی، به خصوص ابوظبی. این قطعات با اون قطعات میخواند. با این حال در طول چند وقت اخیر حداقل میشود گفتش که با فشارهایی که الان به نظر میآید که
کشورهای اروپایی روی دوش خودشون دارن، به خاطر اینکه تا حالا این سلاح‌ها فرستاده میشد فرداد به مثلا یمن به حوثی‌ها یا فرستاده میشد به جهاد اسلامی و حماس در فلسطین. اروپایی‌ها در تیررس نبودن، اما یواش یواش مثل اینکه جمهوری اسلامی روند کاری خودشو تغییر داده است و الان با فرستادن پهپادها و موشک‌های جمهوری اسلامی به روسیه برای حمله به اوکراین در واقع در حیات خلوت اروپا هست جمهوری اسلامی. بنابراین می شود حرکت فرانسه رو در ابتدا گفت که یک اتفاق نادر است حداقل در 10 سال گذشته و بعد هم شاید این رو بشه سیگنالی به جمهوری اسلامی تعبیر کرد برای اینکه در آینده فشارهای کشورهای اروپایی به خصوص فرانسه از لحاظ نظامی بیشتر خواهد شد. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. سفیر جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد اسرائیل رو مسئول حمله پهپادی چند روز پیش به یک مرکز نظامی در اصفهان معرفی کرده. سعید ایروانی نامه‌ای به دبیر کل سازمان ملل و رئیس دوره شورای امنیت نوشته و گفته جمهوری اسلامی حق پاسخ قاطع به این حمله اسرائیل رو در هر کجا و هر زمان برای خودش محفوظ میدونه. او گفته تحقیقات اولیه نشون میده که اسرائیل مسئول حمله بوده و این حمله به گفته او نقض قوانین بین‌المللیه. همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ماست، از مقر سازمان ملل با جزئیات بیشتر. مریم. فرداد، همونطور که تو گفتی سعید ایروانی نمایندگی دائم جمهوری اسلامی نامه‌ای ارسال کرده به آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل و رئیس دوره شورای امنیت سازمان ملل که در حال حاضر مالتا هستش. در این نامه اسرائیل رو مسئول حمله به کارخانه نظامی در اصفهان دونسته. در این نامه اسناد و دلایل خاصی ارائه نشده، در حالی که نماینده جمهوری اسلامی گفته که تحقیقات اولیه جمهوری اسلامی نشون میده که اسرائیل پشت این حمله نظامی بوده، ولی اسنادی ارائه نکرده که نشون دهنده این باشه. در این نامه بیشتر اشاره شده به اظهار نظرهای مقامهای اسرائیلی از جمله بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل که در مصاحبه‌ای که با CNN داشته از او پرسیده میشه فرداد که آیا اسرائیل مسئول این حمله بوده که بنیامین نتانیاهو از پاسخ دادن به این سوال تفره میره و جواب این سوال رو نمیده، ولی سعید ایروانی در نامش میگه که بنیامین نتانیاهو در مصاحبهش با CNN به این خرابکاری و این رفتار تروریستی اعتراف کرده. در ادامه اون مصاحبه اگه دیده باشی فرداد، بنیامین نتانیاهو میگه که در منطقه بعضی حملاتی انجام میشه که همش مسئولش اسرائیل دونسته میشه، ولی خب گاهی از اوقات بعضی از این حملات رو اسرائیل انجام میده و بعضی وقتا هم نه. در ادامه این نامه که من خوندم، نماینده دائم جمهوری اسلامی خطاب به آنتونیو گوترش و رئیس شورای امنیت سازمان ملل می نویسه که همچنین در ناتو، در مقر ناتو در بروکسل، رئیس جمهور اسرائیل در مورد اینکه چطور در مورد ایران و حملات تروریستی و اینا حرف زده و همچنین رئیس ستاد ارتش اسرائیل هم در این مورد اظهاراتی داشته. در این نامه کلا به اظهارات مقام‌های اسرائیلی اکتفا میکنه امیر سعید ایروانی. در ادامه این نامه اشاره میشه به اینکه با این حمله‌ای که جمهوری اسلامی برای اولین بار بهش واکنش نشون داده و گفته اسرائیل مسئولش هست، گفته شده که اسرائیل قوانین بین‌المللی رو نقض کرده و طبق منشور سازمان ملل و حقوق بین‌الملل جمهوری اسلامی ایران این حق رو برای خودش محفوظ میدونه که هر موقعی از امنیت ملی خودش دفاع بکنه و پاسخ قاطعی به این رفتار تروریستی به گفته حمید ایروانی به اسرائیل پاسخ بده و پاسخ قاطعی بفرسته. باید اشاره بکنم که مقامات اسرائیلی تا حالا مسئولیت این حمله رو نپذیرفتند و تا حالا هیچ مقامی در اسرائیل در پاسخ به واکنش جمهوری اسلامی که اسرائیل رو مسئول این حمله دونسته هم پاسخی تا حالا نداشتیم، ولی به هر حال در رسانه‌های داخلی و خارجی هم در آمریکا و هم در سراسر جهان این نامه امیر سعید ایروانی به دبیر کل سازمان ملل و شورای امنیت سر و صدای زیادی داشته.
فرداد. ممنونم از تو. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. پیشتر در گفتگویی که با جاناتان ویلکینسون وزیر منابع طبیعی کانادا و جان الداگ نماینده پارلمان کشور داشتم، از اونها پرسیدم آیا اتحادیه اروپا باید مثل آمریکا نام سپاه رو در فهرست سازمان‌های تروریستی قرار بده و اگر این امر اتفاق بیفته چه کمکی به اعتراضات در ایران میکنه؟ مطمئناً همه ما از اون چه در ایران با سرکوب و خشونت علیه مردم اتفاق میفته وحشت زده شدیم و مطمئناً کانادا اقدامات جدی در این زمینه انجام میده، هم تحریم‌های مالی و هم در ممانعت از ورود فرماندهان ارشد سپاه به کانادا. بنابراین 10,000 نفر از اونها برای همیشه تحریم شدن. ما خود جمهوری اسلامی رو هم رژیمی معرفی کردیم که دست به اعمال تروریستی میزنه. اما دلیل اینکه ما سپاه رو به طور کامل در فهرست سازمان‌های تروریستی قرار ندادیم و 10,000 نفر از رهبراشون رو تحریم کردیم اینه که همونطور که میدونید افراد زیادی هستند که در خدمت اجباری سپاه هستند و زمانی که آمریکایی‌ها اونها رو تحریم کرده و در لیست تروریستی قرار دادن، بسیاری از کانادایی‌های بیگناه تحت تاثیر اون قرار گرفتن که دیگه با خانواده‌هاشون نمیتونن به ایالات متحده سفر کنن. بنابراین ما می‌خوایم مطمئن شیم که افراد بیگناهی رو که در خدمت اجباری سپاه بودن رو مجازات نمی‌کنیم. به نظرتون این اقدامیه که اروپایی‌ها هم باید انجام بدن؟ چون میدونم که احتمالاً در جریان هستید پارلمان اروپا قطعنامه‌ای رو تصویب کرده که سپاه پاسداران رو به عنوان سازمانی تروریستی بشناسه، اما شورای اروپا به نظر نمیاد خیلی همراه باشه با پارلمان. خب ما قطعاً همه کشورها رو تشویق می‌کنیم که در این مقطع اقدامی قوی علیه حکومت ایران انجام بدن، اما ما اقدامات جدی انجام دادیم و تنها دلیلی که ما سپاه رو به طور کامل در فهرست سازمان‌های تروریستی قرار ندادیم اینه که نمی‌خوایم مردم بیگناه رو مجازات کنیم. ترس ما این است که نامگذاری سپاه به عنوان یک سازمان تروریستی همانطور که وزیر توضیح داد عواقب بسیار گسترده‌ای به همراه داشته باشد. ما می‌توانیم بسیار هدفمندتر و دقیق‌تر باشیم تا این عواقب ناخواسته را نداشته باشیم. ما می‌خواهیم کانادایی‌ها بتوانند به ایالات متحده سفر کنند و می‌خواهیم بتوانیم از خانواده‌هایی که در ایران هستند حمایت کنیم. بنابراین می‌خواهیم مطمئن شویم که هر اقدامی را که می‌توانیم علیه رهبری و تصمیم‌گیران انجام دهیم بدون عواقب ناخواسته که برای کسانی که به طور قانونی در کانادا و خارج از کشور زندگی می‌کنند باشد. نگرانی‌های زیادی وجود داره که بعضی از وابستگان حکومت ایران یا کسانی که دست کم به اونها سمپاتی دارند در نقاط مختلف کانادا، به خصوص در مناطق مثل آنتاریو، در شهر تورنتو زندگی میکنن، کسب و کار دارن. آیا این برای شما باعث نگرانیه و اگر برای شما باعث نگرانی هست چه اقداماتی به نظرتون دولت کانادا میتونه و باید انجام بده؟ بله، من فکر میکنم این مسئله کاملا نگران کننده خواهد بود. اما ما اداره مهاجرت خود را داریم. ما فرآیندهایی داریم که میتواند بررسی کند که چه کسانی در کانادا هستند و تحت چه شرایطی به اینجا آمده‌اند. البته ما به افرادی با تابعیت کانادایی احترام میگذاریم. اما اگر دروغ‌های آشکار یا اطلاعات نادرستی در به دست آوردن شهروندی از سوی افراد ارائه شده باشد که نیاز به بررسی مجدد دارد، اقدامات قانونی علیه آن انجام خواهیم داد. نگرانی‌های دیگری هم هست در مورد روابط تجاری که در کانادا با ایران در جریان. من همین تازگی در تورنتو بودم و در اون خیابان معروف یانگ صرافی‌های زیادی هستند که به نظر میاد خیلی راحت با ایران تراکنش‌های مالی دارن. این براتون مایه نگرانی هست برای مخاطرات احتمالی در زمینه پولشویی و اگر آره چه کار میشه و چه کار باید بکنه به نظرتون دولت کانادا؟ بله، جای نگرانیه. چند نگرانی در این مورد وجود داره. یکیش اینه که بعضی عقیده دارن رژیم پول زیادی رو وارد کانادا کرده و دوم این که رژیم در کانادا پولشویی میکنه. اینا همه مواردیه که مایه نگرانی ما هم هست. اگر این نگرانی ها وجود داره، مردم میتونن این افراد رو معرفی کنن و ما اونها رو به مقامات قانونی معرفی خواهیم کرد. من با بسیاری از خانواده‌هایی که عزیزانشون رو 3 سال پیش در حمله موشکی سپاه پاسداران به هواپیمای اوکراینی از دست دادن صحبت کردم و تقریبا اکثرشون کلافه هستن از روند کندی که پیش رفته در این پرونده و ناراضی هستن از اقدامات ناکافی دولت کانادا. به نظرتون چرا اینقدر همه چیز کند پیش رفت در این باره؟
پرواز PS-752 مطمئناً تراژدی بزرگی بود، نه فقط برای جامعه ایرانیای کانادا، بلکه برای تمام مردمی که من نمایندهشون هستم. واقعیت تأسف‌آور فرآیندهای بین‌المللی اینه که اغلب زمانبر هستند. اما ما در کنار تعدادی از کشورهای دیگه از جمله سوئد برای تحت فشار قرار دادن رژیم ایران در مورد پذیرفتن مسئولیت و پرداخت غرامت فعالانه کار کردیم. اخیراً ما خواستار حکمیتی در مورد این روند شدیم و اگر رژیم ایران به آن توجه نکند، ما اون رو به دیوان بین‌المللی دادگستری خواهیم برد. من درک می‌کنم که مردم از این زمانبر بودن ناامید شده باشند، اما به اونها اطمینان میدم که ما متعهد به انجام این اقدامات هستیم. این روند طولانی برای خانواده‌های آسیب دیده و برای همه ما در کانادا کاملا ناامید کننده است. اما این مسائل بین‌المللی خاص زمان می‌برند و ما به عنوان یک دولت در حال پیشبرد آن هستیم. پیشرفت‌ها در حال وقوع است و ما شاهد نتایج اقدامات انجام شده خواهیم بود. اطمینان می‌دهم که ما روی آن کار می‌کنیم و این باید کمی امیدوار کننده باشد. همین حالا هم تحریم‌های بسیار گسترده علیه جمهوری اسلامی برقرار هست، به خصوص از جانب ایالات متحده آمریکا، ولی به نظر نمیاد تغییر رفتار جدی در جمهوری اسلامی ایجاد کرده باشه. به نظرتون چه ابزار دیگری غرب دنیای آزاد داره برای اعمال فشار بر جمهوری اسلامی؟ به عنوان نماینده پارلمان از بریتیش کلمبیا میگویم یکی از کارهایی که ما انجام دادیم بر عهده گرفتن کفالت سیاسی زندانیان سیاسی در ایران و تقویت صدای آنهاست. با این کار در سطح بین‌المللی ما به ایران میگوییم که آنها تحت نظر هستند و ما میدانیم چگونه با شهروندان خود رفتار میکنند. البته این بخش کوچک از اقداماتی است که ما میتوانیم انجام دهیم. اقدامات دیگری نیز همانطور که همکارم توضیح داد، مانند تحریم‌ها و ممنوعیت سفر افراد وجود دارد. قبل از خیزش کنونی مردم علیه رژیم، تحریم‌های زیادی علیه رژیم ایران وجود داشته. بدیهیه که این تحریم‌ها بیشتر شدند. همچنین خیلی از کشورها از جمله کانادا افراد وابسته به رژیم ایران رو ممنوع الورود کردند و به دنبال توقیف دارایی‌های احتمالی این افراد در خارج از کشور هستند. ما همیشه به دنبال راه‌های دیگه‌ای برای اعمال فشار بیشتر بر رژیم ایران هستیم تا ایران رو ملزم کنیم بر اساس یک دولت قانونی رفتار کنه. دولتی که حقوق بشر رو رعایت میکنه. ما در این مورد به کار با همتایان خودمون نه فقط در ایالات متحده بلکه در اروپا و دیگر کشورها ادامه میدیم تا زمانی که رژیم ایران تغییر مسیر بده و به حقوق مردم و مشخصاً حقوق زنان احترام بگذاره. نظرتون در مورد قطع روابط دیپلماتیک، بستن سفارت‌های جمهوری اسلامی در پایتخت‌های غربی و فراخواندن سفرا از تهران چیه؟ فکر می‌کنید این اقدام مثبتی میتونه باشه یا همچنان باید کریدور دیپلماتیک رو باز بذارن بعضی از کشورها؟ من فکر می‌کنم که شما مطمئناً نیاز دارید که توانایی گفتگو داشته باشید. همانطور که می‌دونید کانادا سفارتی در تهران نداره، اما در برخی مواقع ما قطعاً از نمایندگی سایر کشورها در ایران استفاده کردیم. دیپلماسی مهمه، هم از نظر اعمال فشار و هم از نظر دادخواهی و اطمینان از اینکه حقوق مردم ما در ایران رعایت میشه. کانادایی‌هایی که پاسپورت ایرانی دارن در ایران زندانی شدن. ما از دفاتر کشورهای دیگه استفاده کردیم تا به زندان بریم، اونها رو ببینیم و برای اونها دادخواهی کنیم. بنابراین من کمی نگران قطع روابط دیپلماتیک هستم. ما باید فشار دیپلماتیک بیشتری بر ایران وارد کنیم. من فکر می‌کنم ما باید به حق هر ملتی برای تصمیم گیری احترام بگذاریم. همانطور که همکارم گفت، کانادا مسیر مشخصی را طی کرده است، اما در نهایت هر کشوری باید خودش تصمیم بگیرد بهترین راه حل برای حل یک وضعیت بسیار دشوار چیست. ما نه تنها با رژیم ایران بلکه با سراسر جهان سر و کار داریم. همانطور که تا حالا اقداماتی انجام دادیم، به کار با دیگران در مورد آنچه که فکر می‌کنیم مناسب است ادامه خواهیم داد، اما در نهایت هر ملت باید خودش تصمیم بگیرد که چه چیزی به نفع کشورش است. در این 4 دهه گذشته جمهوری اسلامی شکل سیاست رو در خاورمیانه به شکلی تغییر داده. فکر می‌کنید آیا جهان غرب آماده هست برای احتمال سقوط جمهوری اسلامی؟ من فکر می‌کنم اون چه همه ما دوست داریم ببینیم حکومتی است در ایران که در واقع به حقوق شهرونداش احترام میگذاره، ولو حکومتی جدید. اساساً تمرکز بر حقوق مردم ایرانه.
اما اینکه آیا باید نوع رژیم تغییر کنه، بدیهیه که این مسئله به نفع کل جهان هست که حکومتی در ایران باشه که نه تنها ثبات رو در ایران بلکه در خاورمیانه تضمین کنه. همونطور که شما گفتید، ایران منبع بی‌ثباتی زیادی در خاورمیانه بوده. من فکر می‌کنم همه ما علاقه داریم هماهنگی بیشتر در خاورمیانه ببینیم. در مورد حل و فصل برخی از مسائل قدیمی از جمله مسائل بین فلسطینی‌ها و اسرائیلی‌ها که ایران هم اون رو تحریک می‌کنه. همانطور که همکارم گفت، من فکر می‌کنم در نهایت ما می‌خواهیم شاهد رعایت حقوق مردم ایران باشیم، شاهد حذف محاکمه‌های ناعادلانه و اجرای احکام اعدام باشیم و اگر هر کسی بتواند این تغییر را در نحوه رفتار با شهروندانش بدون ایجاد بی‌ثباتی در منطقه و خارج از ایران ایجاد کند، خوب است. در نهایت ما می‌خواهیم شاهد ثبات باشیم. گفتگوی بود با جاناتان ویلکینسون وزیر منابع طبیعی کانادا و جان الدک نماینده پارلمان این کشور. محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی ایران، رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی رو به ارائه گزارش اشتباه درباره تأسیسات هسته‌ای فوردو متهم کرده. در همین حال کاتری کولونا وزیر خارجه فرانسه دیروز پنجشنبه به روزنامه الشرق الاوسط گفت مذاکرات احیای برجام به بنبست خورده و مقصر این وضعیت به گفته او ایرانه. از طرف دیگه یائیر لاپید نخست وزیر پیشین اسرائیل پنجشنبه گفته در 6 ماه آینده ایران تلاش میکنه مقدار کمی اورانیوم رو با خلوص 90% غنی‌سازی کنه. او گفته هدف ایران از این کار امتحان کردن کشورهای غربی و تهران اقدام به توسعه سلاح هسته‌ای نخواهد کرد. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر در مورد این تحولات. سمیرا. فرداد همونطور که گفتی صحبت‌های وزیر خارجه فرانسه مبنی بر اینکه مذاکرات احیا به یک بنبست رسیده و این بنبست هم مقصرش جمهوری اسلامی هست صحبت مهمی است، به ویژه اینکه در قطر عنوان شده و چند روز پیش ما از قطر شنیدیم که طرف‌های برجامی پیغام دادند به جمهوری اسلامی ایران. اما گذشته از این، حالا تنشی که شاید اسمش رو بذاریم تنش دیپلماتیک، یک تنش فنی هم از روز گذشته ما شاهدش بودیم. گزارشی که رویترز منتشر کرد مبنی بر این که ایران تغییر داده ارتباط بین دو آبشار سانتریفیوژی رو، سانتریفیوژهای پیشرفته آیارشش در فوردو رو. حالا محمد اسلامی رئیس سازمان انرژی اتمی جمهوری اسلامی در یک سخنرانی که داشته گفته که این اتفاق مایه تأسف، اشتباه برداشت کردن و درست متوجه داستان نشدن و این مسئله رو مطرح میکنه که چطوره که فقط گزارش‌های هسته‌ای مربوط به جمهوری اسلامی به این سرعت رسانه‌ای میشه، اما توضیح نداده که چگونه تغییر این ارتباط بین دو آبشار سانتریفیوژی رو یک بازرس آژانس ممکنه اشتباه فهمیده باشه. حالا گذشته از این تنش‌ها فرداد یک خبر بسیار مهمی هم روز گذشته واشنگتن فری بیکن منتشر کرده بود در رابطه با تلاش‌هایی که برخی اتاق‌های فکر و برخی لابیستا اینجا دارن در آمریکا انجام میدن برای اینکه مذاکرات برجامی رو از سر گرفته بشه، برجام احیا بشه به نوعی، و این در حالی که خب از دولت جو بایدن اون چیزی که ما به شکل رسمی میشنویم این هست که برجام مرکز توجه دیگه نیست و در دستور کار هم نیست. اما واشنگتن فری بیکن میگه که در ابتدای دسامبر، در هفته 3 دسامبر در نیویورک در عمارت راکفلرها تعداد بسیار زیادی از کسانی که در اتاق‌های فکر گوناگون کار میکنند، اتاق‌های فکری که همگی به لحاظ مالی وابسته هستند به جورج سوروس و چارلز کوک، اینها با هم جمع شدند اونجا، یک نشستی داشتند راجع به اینکه بیان یک استراتژی کلی رو تبیین بکنند که چگونه بخواند به دولت بایدن فشار وارد کنند که برگرده به مذاکرات احیا. منتها این استراتژی، اتفاقی که داره میفته، حداقل تلاش داشتند که بیفته اینه که این رو در زیر پوشش حقوق بشر پنهان بکنند. نکته بسیار مهم داستان این هست. حالا این لابیستا، این افرادی که در اتاق‌های فکر کار میکنن، اون چیزی که واشنگتن فری بیکن میگه از 5 تا اتاق فکر دارن میان، از نایاک افرادی حضور داشتن در این نشست، از بنیاد جامعه باز بودند، از صندوق برادران راکفلر بودند و از دیدبان حقوق بشر، به علاوه یک اتاق فکر به اسم جی استریت که در رابطه با اسرائیل، صلح و دموکراسی فعالیت میکنه و به نوعی اشاره دهنده سیاست‌های مادریت تر یا مثلا میانه روتر هست در رابطه با اسرائیل
اسرائیل. این افراد جمع شدند که ببینن چگونه میتونن لوایحی رو تبیین بکنن در حمایت از زنان و دختران ایرانی، اینها رو برسونن به دست اعضای دموکرات کنگره که طرفدار پیوستن آمریکا به برجام هستند. این افراد بیان خودشون رو به عنوان حامیان حقوق زنان و دختران معرفی بکنند و بعدتر که این زمینه‌ها چیده شد، بعدتر که این افراد به عنوان مدافعان حقوق بشر در ایران جا زده شدند، بیان به دولت بایدن نامه بنویسند و به شکل عمومی از او بخواند که در رو نبنده به روی دیپلماسی. بعدتر در ژانویه یکی از اعضای این جی استریت به نام دیلن ویلیامز میاد یک نامه بلند و بالایی مینویسه به تعداد بسیار زیادی از جمله رایان کوستیلو از نایاک، مت داس از کارنگی و آقای مایک امیتی از جامعه باز و بهشون میگه که محتوای نامه رو عمومی نکنید چون سوژه بسیار جنجالی، حساسیت برانگیزه و بعضی از افرادی که در این ایمیل ضمیمه شدن تهدیدات بسیار جدی رو دریافت کردن. در این نامه باز دارن از استراتژی صحبت میکنن، اینکه چگونه بیان با توجه به مسائل مربوط به حقوق بشر در ایران از اون استفاده بکنن برای اینکه بخوان مسئله برجام رو مطرح بکنند و زیر پوشش اون بتونن برجام رو دوباره احیا بکنند. با این همه نکته بسیار مهمی که وجود داره اینه که هفته گذشته در اینجا در کنگره یک لایحه‌ای در حمایت از مردم و محکوم کردن نقض حقوق بشر تصویب شد که این هیچ ارتباطی به تلاش‌های این افراد نداره. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرایی از وزارت خارجه. ژان پیر و لوک داردن، فیلمسازان نامدار بلژیکی که برادرم هستن، با انتشار بیانیه با ابراز بیخبری از حضور فیلمشون توری و لوکیتا در جشنواره فیلم فجر خواستار حذف این فیلم شده و افزودن نمیخوایم بخشی از نمایش این دیکتاتوری مذهبی جنایتکار به گفته اونها باشیم. همزمان کریستین مونجیو، کارگردان مطرح رومانیایی و برنده نخل طلای کن، و آلیس دیوپ، نویسنده و کارگردان سرشناس فرانسوی و برنده جایزه بزرگ هیئت داوران جشنواره، و کامیلا اندینی، فیلمساز اندونزیایی، خواستار خروج فوری فیلم‌هاشون از جشنواره فیلم فجر شدند. علی مرسه، روزنامه‌نگار و منتقد سینما، به ما پیوسته. آقای مرسه، همین عدم حضور سینماگران ایرانی به اندازه کافی رسوایی داشت، حالا اینکه اینقدر سینماگران خارجی هم که فیلم‌هاشون به نظر ناخواسته در مواردی در این فستیوال به نمایش در اومده هم اضافه کرده بر این رسوایی. دقیقاً تو همین فاصله فکر می‌کنم سازندگان یک فیلم دیگه هم انصراف دادن، فیلم شورشی که محصول مشترک بلژیک و لوکزامبورگ. یعنی از 8 فیلم خارجی حاضر در بخش جشنواره‌ها کارگردانان 5 فیلم گفتن که ما نمی‌خوایم نمایش داده بشه و واقعاً این چیزی جز رسوایی اسمش نیست. البته که برگزار کنندگان جشنواره میدونستن این اتفاق میفته، به همین دلیله که الان 2 روز از برگزاری این دوره از جشنواره میگذره و جز بخش جشنواره ها که یک بخش فرعی و غیر رقابتی هیچ کدوم از فیلم های بخش بین المللی جشنواره معرفی نشده. یعنی الان مسابقه بین الملل و مسابقه سینمای آسیا و بخش های دیگه احتمالی که ما اصلا نمیدونیم امسال وجود خواهد داشت اسامی فیلم هاش اعلام نشده. ولی این یک غافلگیری بزرگه، اتفاقی که افتاده در این ساعت هایی که این اخبار پی در پی انصراف های سازندگان و درخواست هاشون برای نمایش داده نشدن آثارشون در جشنواره و ابراز در واقع نفرت از وضعیتی که حاکم در ایران منتشر میشه، هیچ کدوم از رسانه‌های رسمی ایران این اخبار رو پوشش نمیدن. کاری که دارن میکنن در واقع اخبار بخش ملیه و اونجا هم اتفاق جالبی داره میفته، اونم اینه که در هیچ کدام از نشست‌ها هیچ بازیگر مشهوری شرکت نمیکنه. در یک مورد کم سابقه که فقط تهیه کننده حاضر بود، فیلم جنگل پرتغال، فقط تهیه کننده حاضر بود، کارگردان در دقایق آخر نشست پرسش پاسخ حاضر شد. و ببینید اون بخش ملی که به اون شکل داوراش هنوز معلوم نیستن، بخش بین الملل هم که تنها بخشی که براش اعلام شده در واقع میشه گفت بیش از نیمی از فیلم ها الان دیگه سازندگانشون گفتن ما نمیخوایم نمایش داده بشه. و این رو بذاریم کنار اون اتفاقی که و تصمیمی که جشنواره برلین گرفت برای تحریم کردن حضور نهادها و ارگانهای دولتی در این رویداد مهم بین المللی. واقعا
روزهای سختی در انتظار بخش حکومتی و دولتی فرهنگ و سینمای ایرانه و من فکر میکنم که اون چیزی که در واقع اون استفاده‌ای که از سینما شد در 4 دهه اخیر برای اینکه شرایط ایران رو عادی جلوه بدن با استفاده از هنر فردی و خلاقیت فردی کارگردانان سرشناس، اون دوره به پایان رسیده کاملا و از اینجا به بعد در واقع دنیا متوجهه که سینمای مستقل ایران، سینمای زیرزمینی ایران با اون چیزی که از طرف دولت سرمایه گذاری میشه و حمایت میشه کاملا متفاوته و این کاملا شرایط علاوه بر اینکه جشنواره فجر رو و بخش بین المللش رو تحت تاثیر قرار میده، روی حضور بین المللی فیلم هایی که در فضای رسمی ایران و تحت نظارت دولت ساخته میشن همه رو تحت تاثیر قرار میده و در واقع تغییر میده بازی رو. ممنونم از شما علی مصلح، روزنامه‌نگار و منتقد سینما. حساب توییتر نور نیوز وابسته به شورای عالی امنیت ملی در ایران نوشته تهران به باکو پیشنهاد کرده در فرایند تحقیق درباره حمله مسلحانه به سفارت جمهوری آذربایجان مشارکت کنه، اما آذربایجان پاسخی نداده. صبح جمعه 7 بهمن سفارت جمهوری آذربایجان در تهران هدف حمله مسلحانه قرار گرفت که بر اثر اون رئیس تیم حفاظت این سفارتخانه کشته شد. جمهوری آذربایجان این حمله رو تروریستی خونده و اون رو نتیجه افزایش کمپین‌ها یا کارزارهای ضد این کشور در ایران دونسته. بعد از این حمله روابط دو کشور تیره‌تر شد و سفیر و کارکنان سفارت آذربایجان در تهران و خانواده‌هاشون ایران رو ترک کردند. کامران بخاری، کارشناس امنیت ملی و سیاست خارجی در مؤسسه نیو لاینز اینجا در استودیوی واشنگتن دی سی ما به ما پیوسته. آقای بخاری، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. به نظرتون آیا داریم وارد یک فصل جدیدی از تنش بین روابط ایران و آذربایجان میشیم؟ من فکر می کنم که ادامه خواهد داشت این مسئله و این تنشی رو که در حال حاضر وجود داره رو افزایش خواهد داد. نمیشه این رو گذاشت که اسمش رو گذاشت یک فصل جدید. اگرچه این مسئله فقط یک اتفاق بوده و به نظر میسه که گفتن که یک فردی اومده رفته اونجا و هست شلیک کرده و میخواسته وارد بشه، اما یک زمینه خیلی وسیع‌تری در این زمینه وجود داره. این مسئله یک پس زمینه خیلی گسترده‌تری اتفاق افتاد و اون همینه که ایران در داخل خودش داره متحول میشه و این شیوه به شیوه بسیار خشنی داره این اتفاق میفته و به همین دلیل این مسئله تبدیل میشه به یک تهدید برای آذربایجان. به عنوان مثال اگر شما در باکو نشسته باشین، اونها از خودتون سوال خواهید کرد که آیا این مسائل رو بدتر خواهد کرد با ایران یا نه. هنوز روابط دیپلماتیک برقرار هست هرچند سفارت رو در تهران بستن، ولی اگر این تنش همینطور ادامه پیدا بکنه، به خصوص با توجه به خصومت‌هایی که دو کشور به شکل‌های مختلف علیه هم نشون دادن، چقدر ریسک یک نزاع رو جدی می‌بینید؟ من شک دارم که این تبدیل بشه به یک جنگ و به اون مرحله برسه که یک جدال بازی بین دوتا اتفاق بیفته. اما اون چیزی که نگاه میکنیم از آخر 2020 تا الان این رو دنبال بکنیم، موقعی که میبینیم که در ناگورنو قره‌باخ یک تفاوت، یک تغییری در بالانس قدرت اونجا در توازن قوا انجام شد و این باعث شد که آذربایجان مرزهای بیشتری رو با ایران داشته باشه و نگاه کنید که مثلا ارمنستان هم یک متحد با ایران هست. این باعث شده که مسئله خود پیچیده‌تر بشه با توجه به تمام این مسائلی که در این زمینه وجود داره و همچنین اتفاقات اخیری که اتفاق افتاده و همین اون چیزایی که در ایران داره اتفاق میفته. به نظر میرسه که به یک سری همچنین مانورهای نظامی هم اتفاق افتاده اونجا در مرز. بله، هیچ وقت نمیتونیم یک در واقع نزاع باز رو بین دو تا کشور بندازیم کنار و بگیم اصلا وجود نخواهد اومد، اما به نظر میاد خیلی سخت به این نتیجه برسیم. ولی جنگ‌های نیابتی چی؟ با توجه به اینکه اسرائیل الان نقش بزرگتری داره در آذربایجان بازی میکنه، فکر میکنید ممکنه از آذربایجان به عنوان یک پروکسی استفاده بکنه برای فشار آوردن به ایران؟ چه مثلا استفاده از پهپادهاش باشه، چه کارهای سایبری؟
این یک نگرانی اصلی هست. اگر نگاه بکنین در واقع و یک تحلیل رو انجام بدین و نگاه کنین به اینکه ایرانی‌ها چطور این مسئله رو در واقع تحلیل میکنن، موقعی که اونها حمله کردن با این درون‌های کوچک، میکرو درون‌ها به اصفهان و اونها رو تحلیل کردن و اینها دارن تحلیل میکنن که از اینها از کجا سرچشمه میگیرن، اینها از کجا اومدن. آیا به عنوان مثال از عراق بوده یا کردستان عراق به عنوان مشخص، یا به عنوان مثال گزارشی که داره میاد مثلا از مرزهای اونور مرزها اومده باشن. و همین دلیل این اگه تحلیل ها ادامه پیدا بکنن به نظر میرسه که نگرانی هایی در مورد روابط بین آذربایجان و اسرائیل هم اونجا سرچشمه نگرانی های بیشتری خواهد شد و بله من فکر میکنم اینها تبدیل خواهند شد به تنش بیشتر و تبدیل خواهد شد به اینکه مسائل خیلی بدتر بشه و ایران آسیب پذیرتر خواهد بود در این زمینه و بله چیزها خیلی بدتر خواهند شد. اما من فکر میکنم ایرانی ها مشکلات خیلی زیادی در داخل خانه دارن در حال حاضر و برای همین دلیل مشکل خواهد بود برای اونها که بتونن یک جنگی رو با در واقع آذربایجان شروع بکنن و هیچ دلیلی هم نمیبینم که باکو بخواد یه همچین کاری بکنه، آیا مستقیما یا غیر مستقیم. یک کشور دیگری که این وسط خیلی میتونه نقش بازی بکنه که روابط حسنه هم با تهران داره و هم خیلی روابط گرمتری با آذربایجان، ترکیه هست. نقش ترکیه رو در این وسط در میانجیگری یا کاهش این تنش چطور می‌بینید؟ بله این چیزی است که من در موردش صحبت کردم و نوشتم. یک در واقع مقاله خیلی بزرگی رو در مورد طولانی رو در موردش نوشتم. یک سال گذشته در یکی از در واقع این نشریاتی که وجود داره، این مشکلاتی که بین ترکیه و ایران وجود داره میتونه تبدیل بشه به یک مسئله جدی. نگاه کنید در این مسئله ترکیه بیشتر با آذربایجان متحد هست و این باعث خواهد شد که مسئله بیشتر پیچیده بشه. اینها هیچ کدوم از طرف قضیه ترکیه و ایران نمیخوان که این مسئله بیشتر از این پیچیده بشه. اما اگر نگاه بکنین واقعیت‌های ژئوپلیتیک رو به صورت ابجکتیو ببینین، در نظر بگیرین، می‌بینین که خواهید دید که در واقع بازیگران مختلف در شرایط مختلف تصمیمات جداگانه خواهند گرفت از اون چیزی که خودشون دلشون بخواد که انجام بدن. به همین دلیل اگر نگاه بکنی خیلی سخت خواهد برای ترکیه که با آذربایجان همراه نشه و با اونها در واقع همکاری نکنه. اما در حال اما همزمان هم می‌بینیم که در واقع ترک‌ها دارن این کار رو انجام میدن که بتونن بین ارمنستان و آذربایجان هم یک در واقع صحبتی بکنن که اونها رو بیشتر به هم نزدیک کنن و مشکلاتشون رو حل بکنن و این ممکنه تبدیل به فاکتوری بشه که تنش‌ها بین باکو و تهران افزایش بده. ممنونم از شما. کامران بخاری، کارشناس امنیت ملی و سیاست خارجی در مؤسسه نیو لاینز، اینجا در استودیوی ما در واشنگتن. نابسامانی در شیوه کمک رسانی و وضعیت بحران زده مردم زلزله زده خوی در 5مین روز بعد از زلزله هم ادامه داره. مردم در اعتراض به شیوه کمک رسانی دولتی در مقابل فرمانداری این شهر تجمع کردند. همزمان نماینده خوی در مجلس اذعان کرده که بسیاری از آسیب دیدگان این şehir هنوز هم خدمات مناسبی دریافت نکردند. Bala başağım dönüm, bala qadağın alım. Belə öldük getdik də bizim nə mənəmiz qalıbdı. Nəvələrim acından öldü, soyuqdan öldü. Və neyniyək də? Və bu rəis Cumhur hardadır? Niyə millətinə yetirmir? Niyə elinə yetirmir? Niyə tayfasına yetirmir? Bir dənə çadırımız da yoxdur içində qalaq. Biz neyniyək və biz nətən nə mənə yiyək, nə mən içək? Və öldük axı biz. Öldük, soyuqdan öldük, soyuqdan öldük. Neyniyək, hara gedək, bizə bir təyri dökün, bizə bir yol görsədin, gəlin köməkli eləyin. Biz xaricədən gəlməmişik ki, İran adamıyıq da. سلام و عرض ادب از شهرستان خوی منطقه زلزله زده. آقای نماینده اومده اینجا خورما پخش میکنه. جماعت نیاز به چادر دارن، نیاز به وسایل گرمایشی دارن. نگاه این آقای نماینده وایساده اینجا دارن خورما پخش میکنن، نون پخش میکنن. جماعت نیاز به وسایل گرمایشی چادر نیاز داره.
همکارم ماهرخ غلام حسین پور اینجا در استودیو با ماست. چه خبرهای بیشتری داریم از وضعیت روی زمین اونجا؟ فرداد امروز اعلام شد که 1750 خونه به طور کامل تخریب شدن، 7500 خونه خسارت و آسیب دیدن. از 24 ساعت گذشته به این طرف دمای هوای خوی بین 6 تا 8 درجه زیر صفر بوده و در یک چنین شرایط سخت و سرمازده‌ای شماری از مردم هنوز هم چادر و امکان اسکان موقت دریافت نکردند و در پنجمین شب متوالی بعد از وقوع زلزله ناچار به خیابان خوابی شدند. آش بحران در کمک رسانی چنان شور شده که حتی صدای نماینده مردم خوی در مجلس شورای اسلامی رو هم در آورد. اون امروز انتقاد کرد و گفت که هنوز بسیاری از مردم کمک دریافت نکردند و در چنین شرایطی حتی خواهان و خواستار حضور ابراهیم رئیسی در منطقه شد. تعدادی از مردمی که کمک دریافت نکرده بودند ناچار شدن چند تا پتو روی هم بندازن، روش پلاستیک بکشن. خب ما میدونیم که در یک چنین شرایطی وجود کودکان و سالمندان وضعیت رو هم خیلی دشوارتر میکنه، یعنی شرایط خیلی ساده ای نیست برای مردمی که درگیر این وضعیت هستند. تعدادی سایبان‌های موقت ساختن، یه عده از مردم برای نجات جان بچه‌هاشون و به هر حال افراد آسیب پذیرتر خانواده به جاده روی آوردن، به طرف سلماس یا ارومیه حرکت کردن. حتی گفته شده که شماری از مردم پیاده توی جاده دیده شدن. در یه چنین شرایطی اگر هم خودت دقت کرده باشی، ناظران و کاربران شبکه‌های اجتماعی شروع کردن به انتقاد به اینکه چرا کلاً سیاستمداران و برنامه ریزان یک فکر پیشگیرانه نداشتن در شرایطی که ایران یک سرزمینی است که کاملاً مستعد وقوع زلزله است و حتی گفته میشه که 80% خاک این سرزمین روی گسل واقع شده و پیشبینی وقوع زلزله شده. چرا مثلا اقلام ضروری مثل چادر از قبل دپو و انبار نشده برای یک چنین شرایطی؟ خیلی عادی است معمولا تو این جور شرایطی که زلزله بزرگی میاد کشورها، حتی متمول‌ترین کشورها هم از کشورهای دیگر کمک میخوان. ایران چرا چنین کاری نکرده؟ آیا هیچ حرفی هست در مورد اینکه از جای دیگری کمک بخوان؟ ایران نه تنها درخواست کمک نکرده، از پتانسیل هایی که خودش هم داره استفاده نکرده. مدت کوتاهی بعد از وقوع زلزله رئیس هلال احمر ترکیه توی صفحه توییترش نوشت که ما اعلام همکاری کردیم به طرف ایرانی، گفتیم مایل به کمک هستیم، اما اونها ضمن سپاسگزاری از این به اصطلاح اعلام آمادگی ما گفتن خودمون میتونیم بحران رو مدیریت بکنیم. البته مقامات ایرانی بعدها انکار کردن، گفتن اساساً هیچ درخواست رسمی و غیر رسمی از طرف ترک دریافت نکردن. اما دقت کن که ما چند تا ظرفیت دیگه هم توی مملکت داریم که میتونستیم در حل این مدیریت یا بحران‌های شبیه به این ازش استفاده کنیم. در تمامی جهان مرسومه که از ظرفیت هلال احمر نهایت استفاده رو میکنن. در ایران متاسفانه هلال احمر با اینکه میتونست نقش واسط بین کمک‌های مردمی و زلزله زدگان رو داشته باشه، به دلیل اینکه شائبه وابستگیش به حاکمیت و به سیاست هست چندان مورد اعتماد مردم نیست. باز ما ظرفیت سلبریتی ها و افراد شناخته شده و معروف رو داریم. یه مدت کوتاهی بعد از زلزله کریم باقری که معمولا در چنین مواقعی اعلام آمادگی میکنه و برخورد فعال میکنه، اومد توی صفحات اجتماعیش یک شماره حساب اعلام کرد، اما درست چند ساعت بعدش باز خودش اومد تو همون صفحات اجتماعی نوشت که حساب من رو مسدود کردن و اجازه جمع‌آوری کمک ندادن. باز یه ظرفیت خیلی مهم دیگه که داریم موضوع سازمان‌های مردم نهاد و غیر انتفاعی. سازمان‌های مردم نهاد به دلیل ماهیتشون، اینکه به هر حال سیاسی نیستن، وابسته نیستن، خیلی میتونن طرف اعتماد مردم باشن. اما در ایران ما دیدیم که چه بر سر جمعیت امام علی آوردن. کلا نگاه مهربانانه‌ای حاکمیت به سازمان‌های مردم نهاد نداره. به همین دلیل جمهوری اسلامی نمیتونه عملاً از این سه ظرفیت بالقوه‌ای که در کشورهای دیگه داره ازش استفاده میشه استفاده بهینه کنه. بار عمده کمک رسانی به دوش خودش هم نمیتونه ماجرا رو جمع کنه. ماهرخ غلام حسین پور همکارم، ممنونم از و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری از کاخ سفید به پایان بردید.